شخص واردی مغازه می شود و می بیند که صاحب مغازه قرآن گوش می کند. از صاحب مغازه پرسان می کند که آیا کسی مرده است که قرآن گوش می کنی؟ صاحب مغازه می گوید بله دوستان، قلب هایمان مرده است، از همین خاطر قرآن می خوانم. ببین برادر و خواهر عزیز که زندانی در زندان قرآن طلب می کند تا احساس تنهایی نکند. بیمار در بیمارخانه می افتد، قرآن طلب می کند برایم قرآن بیاورید تا الله بر بیماریم شفا دهد. مرد غریب از وطن دور می رود، با خود قرآن می گرداند تا در غربت در امان باشد و احساس غربت را نکند. و مرده آرزو می کند ای کاش قرآن همراه هم بود تا درجات خود را به آن بالا می بردم. و ما چی؟ ما نه زندانی هستیم نه بیمار، نه غریب نه مرده تا قرآن را طلب کنیم، بلکه قرآن همینک در دست ماست. باوری کامل دارم که برادر و خواهر عزیز، همینک در تلفن تو یک قرآن وجود دارد. قرآن در روی چشمانت هست، در روی دستانت هست. قرآن روبروی تو است، اما منتظر هستیم تا به بلای گرفتار شویم سپس قرآن را بکشاییم. دوستی عزیز، همینه قرآن را بکشا و 10 آیه از او بخوان تا قلبت زنده شود. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.